یک استاد کوزه‌گر بود که در کار خودش بسیار با تجربه بود و کوزه‌های سفالی که می‌ساخت خیلی مشتری داشت. این استاد یک شاگرد زرنگ داشت که پیش استادش عزیز بود و استاد هم از یاد دادن اسرار کارش به او کوتاهی نمی‌کرد. چند سال که گذشت، شاگرد دید که دیگر تمام کارهای کوزه‌گری را یاد گرفته و خودش می‌تواند یک کارگاه جداگانه درست کند و این کار هم درآمدش را بیشتر می‌کند و هم او را مستقل خواهد کرد. این بود که از استادش بهانه گرفت و گفت مزد من کم است. استاد قدری مزدش را زیاد کرد، ولی باز هم شاگرد راضی نشد و دوباره بعد از چند روز من با این مزد نمیتوانم کار کنم را بهانه کرد. استاد گفت آیا در این شهر کسی را میشناسی که بیشتر از این مزد بدهد؟ شاگرد گفت نه، چون این کسی را نمیشناسم، ولی خودم میتوانم یک کارگاه کوزه‌گری باز کنم و کلی سود ببرم. استاد گفت ولی فراموش نکن که من خیلی زحمت کشیدم و حالا انصاف نیست که ناگهان مرا تنها بگذاری. شاگرد گفت درست است که کار را اینجا یاد گرفتم، ولی چند برابر مزدی که گرفتم کار کردم و دیگر حاضر نیستم اینجا کار کنم. استاد گفت بسیار خوب، ولی بیا و 6 ماه دیگر هم با ما بساز تا من شاگردی پیدا کنم و بعد که خواستی برو. شاگرد گفت نه، من از همین امروز میروم و یک کارگاه درست میکنم و همه چیزهایی را که یاد گرفتم میسازم، از آن بهترش را هم میسازم. شاگرد رفت، یک کارگاه کوزه‌گری به راه انداخت و مقداری کوزه ساخت و فروخت و خوشحال بود و بعد کارگاه خود را توسعه داد و خواست کوزه‌های سفالی لعابی بسازد و با استاد خود رقابت کند. کوزه ها را هم همانطور که یاد گرفته بود ساخت و نقش و نگارهای زیبا به روی آن میانداخت و در کوره میگذاشت و میپخت. اما بعد از اینکه کوزه ها پخته میشد و از کوره در میآمد، رنگ آنها مات و گرفته بود و در برابر کوزه های ساخت استاد هیچ جلوه‌ای نداشت. شاگرد نشست و فکر کرد و با خود گفت لابد اشتباهی در کارم پیدا شده، دوباره از نو می سازم. او با صبر و حوصله بسیار آنها را درست کرد، در کوره گذاشت، ولی وقتی بیرون آورد دید باز هم مثل کوزه های استادش نیست. شاگرد تازه کار فهمید که یکی از اسرار کار استاد را هنوز یاد نگرفته. این بود که یک روز چند تا از همان کوزه ها را برداشت و پیش استادش رفت و گفت ای استاد عزیز، آیا ممکن است به من بگویی که چرا اینطور می شود؟ استاد گفت بسیار خوب، حالا نمیدانم چه بگویم، ولی وقتی تو از اینجا رفتی من خیلی غصه می‌خوردم، چون دیگر شاگردی نداشتم و خودم هم پیر شده بودم و این دلشکستگی من برای تو گران تمام شد. شاگرد گفت حالا میگویی چه کنم؟ استاد گفت البته من از تو شکایتی ندارم. هر شاگردی باید یک روز از استاد خود جدا شود، ولی اگر قبول داری که بی موقع مرا تنها گذاشتی، بیا یک کاری بکن که خدا را هم خوش بیاید. بیا و 1 سال دیگر همینجا کار کن تا این شاگرد تازه هم قدری کار یاد بگیرد و آن وقت برو سر کارگاه خودت تا دل من هم از تو راضی باشد و دعا کنم کسب و کار خوبی داشته باشی. شاگرد دلش به حال استاد سوخت و قبول کرد و برگشت. 1 سال دیگر هم کار کرد، ولی تمام کارها همانطور بود که همیشه انجام میداد. شاگرد خاک را می آورد،
گل را خمیر می کرد و کوزه ها را می ساخت و روی آنها نقش و نگار می زد. آنها را در کوره می گذاشت، بعد کوره را روشن می کرد و کوزه ها می پختند و وقتی بیرون می آوردند نتیجه بسیار عالی بود. 1 سال گذشت و شاگرد چیز تازه‌ای نفهمید. وقتی قرارداد به پایان رسید، روز آخر استاد گفت حالا که پسر خوبی شدی و به من کمک کردی تا از تو راضی باشم، بیا به تو بگویم که چه کاری را انجام نمی دهی و کوزه هایت خراب می شود. شاگرد گفت خیلی از لطف شما متشکرم و تا عمر دارم دعاگوی شما هستم. استاد رفت کنار کوره ایستاد و گفت کوزه ها را بده تا در کوره بچینم. خوب چشمهایت را باز کن تا فوت و فن اساسی کار را یاد بگیری. استاد کوزه ها را از دست شاگرد می گرفت و وقتی می خواست که آنها را در کوره بچیند چند تا فوت به آن می کرد و در کوره می گذاشت. در میان کار پرسید فهمیدی؟ شاگرد گفت دارم می بینم ولی چیز تازه‌ای نمی فهمم. استاد کوزه دیگری گرفت، چند تا فوت محکم به آن کرد و گرد و خاکی که از آن برخاسته بود به شاگرد نشان داد و گفت میبینی؟ همه حرفها در همین فوتش است. من هر کوزه ای را که از دست تو میگیرم به آن چند تا فوت میکنم و در کوره میگذارم. همین فوت است که رنگ کوزه ها را درست میکند. تو این فوت را نمی کردی. شاگرد گفت درست است، من فوت نمی کردم، ولی این کار چه ربطی به رنگ دارد؟ استاد گفت این فوت و فن کار است. ربطش هم به این است که این کوزه ها که بعد از ساخته شدن چند روز در کارگاه می ماند پر از گرد و خاک می شود. در کوره این گرد و خاک ها با لعاب شیشه مخلوط می شود و رنگ لعاب را کدر می کند. وقتی به آن فوت می کنیم گرد و غبار پاک می شود و کوزه خالص و پاکیزه پخته می شود. حالا برو و کارگاهت را رو به راه کن که همه کارهایت درست بود و فقط 1 فوت کوزه‌گری کم داشت.